dünyada ne bu beşgane hoş başım Kalla dünyada ne bu beşgane hoş başım Ey Huda Ey Huda مرتضی بالا این بارو احمد بده اکر به چین موزی سلام حالت خوبه مادر بزرگم داره میمیره مردانگی کن برسانمش بیمارستان باشه برای فردا امشب کار دارم این بارا رو بعد ببرم شهر بابا اون الان داره میمیره فردا چیه بابا بذار برسانیم بیمارستان خدا وکیلی داره میمیره بعد اینا رو ببرم یونس شهر کار دارم پول میدم پول بیا پول پاره بیا خدا وکیلی همینا رو داره من این بارا رو امشب ببرم شهر فردا 10 برابرش میگیرم میدم خدا وکیلی برات خیر میکنم محمود جان گونیه بذار رو کارتونا معلوم نشه اونه هات بابزانم هات الله خوی به اره خویت بدبختی گیر کردم ها نه گونس جان الان چی هاتم اوشی دکی خریک موجلانه ما گورم آواز دیدم جان خوشخانه جل گورمی با شما افتا کاکا جان آخر قبجلی کردی وبچ نزان کاریگری باوکم تو زوب باشه خیره که ماشینه که محتلا هر کی گرفتاره داره میاد سراغ من آقا چی کار دارم من سلام آقا مسافر تویی نه مادر بزرگم خیلی مریضه میخوام ببرمش بیمارستان آقا من چه دانقلانسی که اینو ببرم بیمارستان چی برای این کار نیست خیلی مریضه بیا کمک کنیم ای بابا همین که ماشین آوردم خیلی هنر کردم دیگه بارشو که من نباید بکشم همینجا وایسا من خودم میارمش باشه وایسادم برو ای بابا چه گیری کردم ها هر کی هر گرفتار داره بریم سراغ احد آقا چرا ماشین داره شدم نوکر مردم الله با bu işleri hamını sen benim başıma getireceksin. Fakat Tom yarı tutar ben. Ay havar. Ay اصفور مثل فاوتر که خالی که نه چیکار میکنه بابا میخوام بذاریمش اینجا نه جا نمیشه که بابا حداقل قبل آوردن میکشته صاف میشد پس کجا بذاریمش آخر من چه میدونم بیا بنداز رو کاپوت ببین بنداز رو کاپوت به خدا بهتر خنک‌ترم هست این هندوانه هر خری نه صبر کنه اینو والا کار آقا من پولشو بهت میدم فقط چند تاشو خالی آقا من خسارتشو میدم این اول بذاریم آقا این پولشو میده غارت کنه عادي اسمه او مصطفى ناس مصطفى ما كان كخال كده بينا همون چی پلو آقا جان یه جوری بگو منم بفهم آقا بسته به خدا بندازش بالا پرتش yavaş idane. Nima ki ölçüm diyordu. Ana. Kiçiği. Beni kalkmadan. Siz داشتم من نداشتم از بین آقا یواش بذار مصطفی نوکرتم یواش او ترین بره آقا جان این 20 صاحب روشن نمیشه بگو چند نفر از ما هولش بدن باورم پیاتی بکنه او پالیک بیونم دی هذه كاكا دی هذا زبن هذه دی كاكا باهل ايدي كاكا خوش گذار ممنون و حافظتان بیا Lakin açık kartı da beşiminiz ben. یه وقت فکر نکنه به پولش احتیاج داشتم ها من خدا رو شکر خودم روز 7-8 تومن کاسبم این هم که میبینی ماشین گرازه است این ظاهرشه درسته که پول داشته باشه احترام داره درست اما اگه چشم مسعود بهت بیافته خدا وکیلی میخوای چیکار کنی یه زندگی زرد از این رو به اون میشه منم اگه فکر کرده پولش ازت نمیگیرم کور خوندی داداش میگیرم خوبشم میگیرم چرا؟ چون شبکاری گرونتر هم هست
راستی؟ ایوه حالا این پیرزنه چطوره پسر؟ یک خوب نیست قدر نکن استاکه هیچ نمه وازنه قطع منیای ما ندیوه مجبوری نبه هیچ مونه اگه زوری لیبله توای او شوتیانه فریم خوارو تو پلی مکه ایشالله چه بیتوا اگه دوتر شکتی دو سه روزانی استراحت که پاشان روزی 1000 قشتیش بری تا من خب روزی 4000 قشتانه برم تا هواش سردینه کروا به وگری اگر ایش بهم بچم بو خارج پولیه ده باشه نچم بو خارج هوگم ویجنیش بینم ابش تکم بپی بینم Ay vabiyle nereden kül başım oldu. Bedbaht şuradan, bir sonra şuna. Akı ta diğer kazaya peydat şu. Eminim çişidi kanı. Başımın mama. Başı film bazı nakon. چه وضع راننده؟ Beş bugün ben ne میدونم چیکار کنم. زن منو کشتی حرف ماف نزن. همه هیکل دوزار میارزه فشو خدا وشی یه دنه آفریقا میزنم دماغم نشو. مرد چی؟ اون موقع که میزدی علنگو طلا بود بزنم نفر به یه نفر فرار کنید نمره ماشین رو برداشتم دوست چه صافت حالا اگه به استعده بودم چی؟ بدبخت بودم 100 تا صاحب پیدا میکرد لامصب یکی دوتا نیستن که ملخ تکین از این علفدار میپردن بیرون البته بگم ها اگرم به استعده بودم حدی به خودم که نمیرم آخه این ماشین هنوز بیمه داره از اون میدادم فقط میدونی چیه؟ علافش بده هی از این داره به اونو داره از اونو تاق به اون تاق این امضا کنه اون مهم کنه اینی که آدم از کار زندگی میفته آخه بگو آدمی بی وجدان نامرد این شد راهنون در آوردن چرا مردمی بدبخت میکنه ای بابا هی چرا من بیچاره میکنه خدا چه خبرت زهر تلاش شدن؟ چی شده؟ مادر بزرگم برده سم ببینم مادر گرگه نکن آمد جان چشو نکن بلندن چشو چرا گرگه میکنه راست میگه دیگه این بدبخت خودش آخه چی داره چی اینم برده باید بریم دیگه بسته دیگه بیا بلند شو آقا باباشون رفت دیگه نمیزن اصلا بیا بازم دیگه فکرشو نکن قشنگ اینو بخور بذار گلوت تازه شه نمیخوره بابا ولم کن نمیخوره بخور عزیز من بخور نمیخوره بابا چی میگی ولم کن ای بابا هی گیری کردم باید ببری بجی بیمارستان درست وقت جانه بادره بابا مرد حساب دیگه فایده نداره خدا بیامرز خیلی وقت مرده آروم حالا میفته نه بابا نمیفته خیالت راحت محکم بستمش آخه به خاطر این میگم اگه این کوریه باز بپرم وسط جاده بهشون میزنی ها راست میگی ها چرا خودم فکر اون داشو نکرده بودم حالا اگه بهشون میزدی چقدر باید پول میدادی والا اگه بمیرن که باید پول دیگه شونو بده
اما خدای نکرده اگه یه خونت دماغش بیاد مثلا پاش بشکنه، اون وقت خرج بیمارستان 1000 جور کفت و زهرمار دیگه. باشه اگر بمیرن چی؟ ها؟ خب دیگه اینا هم از این راهنون در میارن. به قول گفتنی اومد نیومد داره. تو گفتی که پولشو خودت نمیدی نه؟ نه بابا اگه قرار بود من بدم که فردا باز خودم قاطی کلیا می آمدم. ماشین بیمی کردم برای همچین روز دیگه. یعنی پولشو کسی دیگه میده؟ میگم تو هم همونو فکر میکنی که من فکر میکنم، نه؟ بعد ببرم جلوتر تا محکمتر بهش بزنم. اینجا نزدیکی فایده نداره. ببرم همونجا. خیلی محکم بهش نزن، اون بیچاره له میشه. بابا مرد حسابه، این که چیزی نمیفهمه. تازه هرچی محکمتر بزنم بهتره. وگرنه ممکنه شک کنن ها. چه فرقی میکنه؟ من دلم نمیاد آشولاش بشه. آخه مادر بزرگمه. بابا عجب گیر افتادم از دست تو ها. تو فکر میکنه اونا خرن؟ الکی به آدم پول میدن؟ تازه اگه شک کنن میتونن بفهمن زودتر مرده. میفهمه؟ خب اگه اینجوریه میفهمن که بهش نزدی، از روش رد شدی. باریکلا. خدا وکیلی فکر اینجاشو نکردیم. بنازم به اون مغزت. یواش یواش احتیاط کن. خوبه آقا جان، خوبه ولش کن. آقا جان تو خودت آمادش کن. نامحرم من چی نباید دست بزنم. باشه تو گفتی چقدر پول میدن ها؟ والا یه 10-15 میلیون میدن. البته اینم بگم با بعد شانسی این زنه، نصفشو بیشتر نمیدم. های اون نصفشون که باید نصف کنیم، چیزی که تهش نمیمانه که. اگه صرف نمیکنه ولش کن. در ضمنم بگم ما فردا دبه در نره همه پول بکشی بالا. خدا وکیل اگه قاطی کنم میرم همه حقیقت میگم یه راست میبرنت زندون ها. خلاصه حواستو جمع کن. همه بدبختش مال من یه جنازه آورده نمیخوای پولو نصف کنه؟ بابا من خودم میدانم، من چیزا رو خودم میدانم. میدانم پاشو ببینیم بابا پاشو. ما این فسفوس کردن کار پیش نمیره. ولش کن ببینم ولش کن. باشه کسی ما رو ببینه چی ها؟ ای بابا ببین مونس شم قربونت اون چراغای ماشین رو خاموش کن. بابا برو دیگه. مرد حساب ماشین رو چرا خاموش کرده عوضه؟ مگه بهت نبودم برو چراغاشو خاموش کن؟ حالا مگه چی شده؟ خب بلد نمیدم چرخاندم خاموش شد، دوباره روشنش میکنم. لازم نکرده دوباره روشنش میکنم. ندید اولش واسه بدبختی روشن شد. یه باری کنار ببینم پسر گیزه ها. خوبه صبر کن یه چند تا پدال بزن بعد استارتو نگردار. چه کاری نداره که. نگردار آقا جان نگردار. ولش کن الکو ما فایده نداره دیگه. حرف گوش نمیدی. بگیر آقا جان بده سری. الله رو هم نذار روز بغلش. باش. بدبخته که 1-2 تانه. فکر کنم بنزینش هم تمام شد. حالا چیکار کنیم؟ من چه میدونم چیکار کنم؟ همه اینا زیر سر توی دیگه. بابا تقصیر من چیه؟ ماشین تو خرابه. یعنی چی ماشین خرابه؟ کی بود گیر داد با مادرم ببرم بیمارستان؟ نگفتم ماشین خرابه میمونه. چی میگی بیان ببینم سرت میندازه پایین میره. این ماشین تو داری. من قرار نبود چیکار کنیم ها؟ مثل که یادت رفت قرار بود چیکار کنیم ها؟ بابا ماشین تو خراب شده، من چیکار کنم؟ چی ماشین تو خراب شده هی اینو میگی؟ این ماشین بنزین تمام کرده. شما زحمت میکشی این شهر از همین جاده زود میری 4 لیتر بنزین شده از هر کی التماس هم کنی میگیری میاری کارمون راه بیافته بری. نمیتونیم گوش کن به من. پولش هم مسئله نیست. بابا من بلد نیستم آخه من بلده نمیخواد. آقا جان بهونه نر بلده نمیخواد. من الان همه چی رو درست میکنم. بابا من بنزین نخریدم. آقا جان یه دقیقه گوش کن. من الان همه چی رو درست میکنم. بیا فضلشم اینو بگیر. اینو بگیر شما. آقا جان بگیر اینه. من نمیدونم چیکار کنم. نو کردم گوش کن.
آفرین. یه دقیقه برف من گوش کن. بابا مجید پول نمیخواد. یادت رفت ما قرار بود چیکار کنیم؟ برو سری بیا. یادت نره من اینجا مواظبم. برو زود بیا. باشه من آفرین. من اینجا الاف نشم ها. باشه ببین زود برگرد. باشه یونس جان. ببین قربونت یه دقیقه بیا. میگی بابا دارم میرم دیگه تو هم خسته هم راه رو نمیشناسی. خب من این راه رو بهتر بلدم. اینم فامیلتون خودت پیشش باشی خیلی بهتره. بابا من 4 ساعته چی میگم آخه زود بیا ها خدا وکیلی زود بیا حتما ماما نوکرتم زود بیا. دقیقه ورا قرار بکارکم و کلم وضع نجاتم به علم کاول بو درچم هیچ کارێکم بۆ نەکردم بەڵام ئاخر کاری خۆت گەزانی ئابم پارەی کە لەگەڵام کوڕە تورکا بەیەکەوە وەریەگرین کێلێکی تۆ چاوکە کێلێکی زۆر جوانە بۆ کڕم باشە دوایە بەمەوە بۆ سەر مەرقەکەی شێخ برایم تەنش بابە گەورەیەمەوە نێژم باشە باقیەوە پارە ڕێخەمە تەنکی گیرفانم و بە خاتری دڵی تۆش بۆ ژنێکی پێێن باشە هەرێ ئامان نەچی لەو دنیا گوزارشتم لێبێ لێ دایک و باوکم ئەگەر لێیان پرسی بڵێ کوڕێکی تورک وەبەر ماشی نەخستم باشە هەرەوە نەبڵێ هەرێ کابرای تورک بۆ ناتەوە ها سادیگەردان ئەی باوکەڕۆ چیکار کردی بیچارەم کردی زەدی مادەر بزرگم و کوشتی اینجا چیکار میکنی یونس؟ پس تو بیا بون. کردی مادر بزرگم و کشتی بیچارم کردی چیکار کنم بزرگت اینجا چه میکنه؟ آخه تو این تاریکی داشتم میبردمش بیمارستان تو کشتیش زدی بهش کشتیش ازت شکایت میکنم خدا وکیلی او ببینم شاید هنوز زنده باشه ببریمش بیمارستان. نه بابا نگاه کن مرده داغونش کردی زدی به این سرعت بهش داغونش کردی چرا بستیش به تیرک؟ وایسا ببینم اینجا چه خبره؟ من خودم دیدم خواب بودی زدی بهش کشتیش تو خواب زدی بهش خسر تویی خواب بودم که بودم. تو اینو چرا تنها پیچ کردی؟ بابا مادر بزرگم تو چی کار داری این چی مادر بزرگم از کجا معلوم قبلا نکشته باشی؟ ببینم محمود جان ماشین بیمه است یا نه